سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امروز اومدم با آموزش ورق طلای مایع با 3 مدل ورق طلا در خدمتتون هستم. اولین این هست که کیلر فوری رو در یه ظرفی اسپری میکنید و با پودر طلای آلمانی قاطی میکنید. برای این میگم پودر طلای آلمانی چون پودرهای ایرانی رو من استفاده کردم، خیلی رنگ خوشگلی ندارن و با کیفیت نیستن. خب حالا تستش میگیرم تا ببینید چقدر کیفیت خوبی داره و خوبیش به اینه که اصلا رنگ نمیده، بعد از خشک شدن، بعد از گذشتن زمان سیاه نمیشه و برای هم کار پتینه هم تابلو میتونین استفاده بکنین. مورد بعدی مدیوم هستش که با پودر قاطیش کردم و روی حروف تست کردم، ولی همینجوری که میبینید نه رنگ خوبی داد و نه کیفیت و پوشش دهی خوبی داره. بنابراین از نظر من رد هستش برای استفاده روی کارهای اصلیمون یا کارهای سفارشیمون. مورد بعدی تینر رو با پودر طلایی قاطی کردم و روی حروف زدم. تینر رو به تنهایی اگر استفاده کنید چون رنگ میده، بعدش حتما باید از کیلر استفاده بشه. میشه که مقداری کیلر مایع اضافه کرد که بعد از اون نیازی به اسپری کیلر نباشه. روی حروف تست کردم، از مدیوم اکریلیک خیلی بهتر بود ولی باز به پای اسپری کیلر نمیرسه. بنابراین نتیجه میگیریم برای استفاده مستقیم روی حروف که کیفیت خوبی داشته باشه همین کیلر بهتر هستش. و همینجور که میبینیم بعد از خشک شدن اصلا رنگ نداد، ولی مدیوم ها و تینر رنگ میده. این مرحله هم میام الان کیلر اضافه میکنم، مجدد بعد از خشک شدن تست میگیرم، ولی هنوز یک مقداری رنگ داشت. یکی دیگه از کاربردهایی که ورق طلا داره این هستش که با ابر میتونیم قسمت‌هایی از زمینه، قسمت‌هایی از حروف رو فقط یه مقدار ضربه بزنیم و تاچ داشته باشیم که از 3 گزینه من استفاده کردم و هر 3 تا خیلی خوب بود و بافت خوبی رو بهم میداد و روی زمینه بوم میشه از 3 تا مورد استفاده کرد. این هم نتیجه کار. این پست رو سیو کن و برای دوستانت بفرست تا بتونن استفاده کنن.